شتاب کردن برای انجام دادن حج بیت الله. لازم است برای مرد مسلمان اینکه غنیمت بشمارد فرصت را برای ادا کردن حج بیت الله، زیرا انسان نمیداند که فردا برای وی چی واقعه رخ میدهد. شاید یگان درد و مریضی پیش می آید، یا شاید با یگان راه و واسطه دیگر راهش محکم می شود، دیگر رفتن نمی تواند. در این باره حدیث های از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده است. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: تعجلوا الى الحج فإن احدكم لا يدري ما يعرض له. یعنی شتاب کنید به سوی حج، زیرا در حقیقت نمیداند یکی از شما فردا چی واقعه برای وی رخ میدهد. به همین خاطر هر کسی که قدرت حج رفتن دارد، پول دارد، مال دارد، کوشش کند که از امسال به سال دیگر نماند، زیرا زیاد از مردمان بودند که نیت داشتند که یک سال نه یک سال می روند، اما ببینید که به سبب این کرونا ویروس چقدر راه ها بسته شد. اکثر مسلمانان زیارت حج بیت الله را نکرده از عالم درگذشتند و این مسئولیت دارد در پیش الله روز قیامت. یعنی الله روز قیامت از هر بنده میپرسد به خاطر چی قدرت رفتن داشتی، قوت داشتی، پول و مال داشتی، در عمر یک بار برای تو حج را فرض گردانیده بودم، حج بیت الله را انجام ندادی. الله متعال همه ایمان مسلمانان را زیارت خانه خودش را و زیارت روضه جناب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نصیب و روزی گرداند. و صلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.